سلام به همه شما که امروز تشنه حقیقت هستید. به کانال تاروسودی خوش اومدید. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از عجیب ترین و اعصاب خورد کنترین مدل‌های رفتاری، یعنی همون آدمایی که تکلیفشون با خودشون مشخص نیست. یه روز میان، یه روز میرن، یه روز ابراز عشق میکنن، یه روز جوری باهات رفتار میکنن که انگار غریبه‌ای. بیاین کارتا رو بچینیم و چون این تناقض‌های دیگه واقعا داره به رابطه تو آسیب میزنه و من میخوام همین الان ریشه‌شو بکنم. تکلیف رو روشن بکنم. ببینید، اولین چیزی که باید درک کنی که این آدم روانی نیست، فقط یه بچه است. وقتی میگم بچه یعنی این آدم هنوز توی عاطفه توی ذهن خودش هنوز رشد نکرده، هنوز بچه است. تو داری بابت این نوسان تاوان پس میدی. نگاه کن کارتا رو. این کارت داره نشون میده که دقیقاً، ببین، اون وضعیت ذهنیشو داره نشون میده. اون آدم الان بین ترس از تنها موندن و ترس از متحد شدن گیر کرده. میبینی؟ یعنی اون از تنهایی وحشت داره، پس میاد سمتت تا گرم بشی، ولی همین که یکم گرم میشی ترس از مسئولیت میاد سراغش و عقب نشینی میکنه. تو داری این ور عشق اینو تعبیر میکنی، ولی این در واقع فرار عاطفیه. حالا به من بگو چرا تو داری اجازه میدی این آدم با ذهنت بازی کنه؟ چرا اجازه میدی یه روز رو تو با اون عالی شروع کنی و یه روز تو با سردرگمی اون به گند بکشی؟ اون آدم الان داره تو سرش یه جنگ تمام عیار راه میندازه. اون میگه آره دیگه، حالا چه دختر چه پسر، من میخوامش. بعد 2 ساعت بعد میگه ولی اگه برم تو رابطه دیگه آزاد نیستم. این تناقض اون اصلا ربطی به تو نداره. این مشکل خود اون آدمه. اون داره با خودش میجنگه و تو وسط این جنگ شدی قربانی. ببین، خیلی هم میان میگن سودی شاید اون یه نفر، شاید مثلا یکی دیگه تو زندگیشه، شاید یه نفر رو داره. نه، خیلی وقتا این رفتار دوگانه به خاطر نفر سوم نیست، به خاطر کمبود اعتماد به نفس خود اون آدمه. اون آدم یه روز میخواد با تو باشه تا حس قدرت کنه، یه روز میخواد نباشه تا حس آزادی کنه. اون داره از احساسات تو تغذیه میکنه. تو براش یه منبع انرژی بزرگی، واسه همین نمیخواد ولت کنه، ولی از طرفی هم نمیخواد تو رو تو زندگیش سهیم کنه. این یعنی چی؟ یعنی یه بازی کثیف روانی. ببین کارت سومم داره به من میگه که نگاه کن، این داره میگه تو الان توی یه موقعیت انتظار بیهوده گیر کردی. یعنی چی؟ یعنی این که ببین، داری صبر میکنی که اون آدم کی بالاخره تصمیمش رو میگیره. عزیز من، اون هیچ وقت تصمیم نمیگیره. تا وقتی که تو اجازه رو بهش میدی اون همینجوری میمونه. اون میاد یه ذره محبت میده، تو شارژ میشی، بعد اون میره، تو خالی میشی، دوباره اون میاد. تو نباید این چرخه رو تکمیل کنی، تو باید این زنجیر رو پاره کنی. چطوری؟ با تغییر لحن. اگه اون یه روز گرمه یه روز سرد، تو نباید اون بازی رو انجام بدی. تو باید یه ثبات کامل داشته باشی.
اگه اون سرده تو هم سرد باش، اگه اون گرمه تو هم یه ذره گرم باش. نذار اون فکر کنه همیشه میتونه احساس تو رو احساس تو حساب کنه. ببین این آدم اگه الان یه تکون جدی نخوره تا 10 سال دیگه هم همینه. تناقض رفتار اون به خاطر اینه که تو رو به عنوان یه گزینه میبینه، نه به عنوان یه انتخاب اول. تو باید جایگاه تو تغییر بدی. تو باید اونقدر قوی بشی که اون آدم بفهمه که الان تصمیمش رو نگیره. برای همیشه تو رو از دست میده. این بزرگترین ترسیه که این آدم متناقض میتونه داشته باشه. اون از اینکه تو رو کلا از دست بده وحشت داره. باید تا وقتی که حس کنه تو همیشه آماده بازگشتی، اون هیچ وقت تصمیم نمیگیره. تو الان داری ببین چجوریت بگم، تو داری مثلا چجوریت بگم، دلتو رو میکنی ولی اون داره قایم میکنه. این بازی نابرابره. کارتا دارن میگن که تو باید ببین خودت چجوریت بگم، اولویت‌های خودت رو نشون بدی به خودت، به اون آدم. بگی فلانی من تا اینجا بهت فرصت دادم تا بفهمی چی میخوای. از این به بعد اگه نیایی تو مسیر مستقیم، من دیگه تو این جاده نیستم. وقتی تو اینو با تمام وجودت حس کنی و تو رفتارت نشون بدی، اون وقتی که تناقض‌های اون آدم فرو میریزه، اون یا میاد و متحد میشه یا میره تو رو از دست میده. در هر دو حالت تو برنده ای. ببین اون الان داره با خودش فکر میکنه که اون همش مال منه، هر وقت بخوام میتونم داشته باشمش. تو باید این باور تو ذهنش بکشی. تو باید بهش بفهمونی که تو یه دارایی نیستی که هر وقت هوس کرد بیاد سراغت. تو یه شخصیت مستقل هستی. کارتا دارن میگن که این تناقض‌های اون وقتی فقط وقتی تموم میشه که تو دیگه آویزون جوابهای اون نباشی. اون وقتی ببینه تو دیگه پیگیر اون نیستی، پیگیر رفتاراش و کارهایی که میکنه نیستی، اون وقتی که تازه میشینه سر جاشو فکر میکنه این بزرگترین درسیه که باید بهش بدی. ببین بیا راجع به رفتارهای جزئی حرف بزنیم. ببین اون پیام میده ولی کوتاه. چرا؟ چون میخواد کنترلت کنه. تو جواباشو طولانی میدی، این اشتباهه. تو باید کوتاه جواب بدی. قانون بازی اینه. هم سطح اون رفتار کن. اگه اون سرد شد تو هم سرما بهش برگردون. بذار حس کنه اگه بهت بی احترامی کنه دیگه اون گرمای سابق رو نمیبینه. ببین این کارت ها میگن که این کارتی که اومده خب داره به من میگه که رابطتون باید متعادل بشه. تو زیادی دادی، اون زیادی گرفته. الان وقت تراز شدنه. نترس از اینکه شاید با این کار بره. کسی که بره یعنی از اولم واسه تو نبوده. دیگه بازتر از این نمیتونم موضوع رو براتون کنم. اصلا به این فکر کن که چرا اونقدر به استوریات حساسه. چون اون میخواد مطمئن بشه تو هنوز منتظرشی. وقتی تو استوری شاد میذاری اون دیوونه میشه. نه چون تو رو میخواد، چون داره کنترلش رو از دست میده. این خیلی فرق داره. اون میخواد تو رو در بند خودش نگه داره تا خیالش راحت باشه که هنوز یکی هست واسه من گریه میکنه. تو باید این خیال رو ازش بگیری.
بذار اون شبا به این فکر بخوابه که نکنه دیگه دوستم نداره. این فکر همون چیزیه که بالاخره مجبورش میکنه یه حرکت درست بزنه. ببین یادت نره تو یه انسانی، برای شاد بودن نیاز به تایید اون نداری. تو داری به این کارت ها نگاه میکنی تا بفهمی چطور زندگی تو مدیریت کنی، نه اینکه چطور اون رو مدیریت کنی. تمرکز اصلی این فال اینه که ببین تو خودت قدرت تو هر چقدر بیشتر روی خودت کار کنی، اونم تو رفتارشو چجوری بگم، اون تناقضای توی رفتار اون بیشتر به چشمت میاد و مسخره تر میشه. اون روزی که این تناقضا رو مسخره ببینی، روز آزادی توه. روزی که دیگه براش مهم نیست اون چی میشه، چون میدونی چی میخوای. خب عزیزای دلم، دورتون بگردم. تا اینجا اومدیم کالبد شکافی رفتار کیس عاطفیتون رو انجام دادیم. اگه حس کردید این حرفا دقیقا همون چیزی بود که ذهنتون رو آروم کرد، کارتا دارن حقیقت رو فاش میکنن، همین الان ویدیو رو لایک کنید، برای اینکه نیتتون با انرژی ثبات درونی همسو بشه و اون بازیای روانی طرف مقابلتون متوقف بشه. کلمه ثبات رو همین الان همین پایین کامنت کن. این کار باعث میشه اون انرژی سردرگمی از زندگیتون بره بیرون. یادت نره اگه میخوای هر روز فالای تخصصی رابطت رو ببینی و بدونی چطوری با تناقض‌های رفتار طرف مقابلت رفتار کنی، برخورد کنی، همین الان کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن تا ویدیوی بعدی که قراره کلید اصلی رهایی تو باشه برات پیامش بیاد. من سودیم و کنارتم تا نذارم این بازی‌های دوگانه آرامش تو به هم بزنه. منتظر ویدیوی بعدی باشید که خیلی خفن تره. دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی.